با سلام خدمت شما دوست عزیز. با آموزش طراحی کارت ویزیت تو محیط فتوشاپ 3 در خدمت شما هستم. برای ابتدا باید یک فایل جدید، سند جدید ایجاد کنید. تو این قسمت نام این فایل یا سندتون رو مشخص میکنید. تو این قسمت سانتیمتر رو انتخاب میکنید. تو این قسمت عرض رو مشخص میکنید که 9 هستش. تو این قسمت هم ارتفاع رو مشخص میکنید. قسمت رزولوشن عدد 300 رو وارد میکنید و این قسمت رو پیکسل اینچ. کالر مود رو روی CMYK کالر ست میکنید و بک‌گراند رو هم روی وایت و اوکی میکنید تا فایل سند شما ایجاد. ابتدا باید قفل لایه بک‌گراند رو برداریم. رایت کلیک میکنم، گزینه بلندینگ آپشنز رو انتخاب میکنم، از طریق پنجره لیر استایل گزینه گریدینت رو انتخاب میکنم، انجل رو روی 120 ست میکنم. میام تو قسمت گریدینت رو این قسمت کلیک میکنم، روی رنگ اول خودم قرار میگیرم. تو قسمت کالر کلیک میکنم تا پنجره کالر پیکر برای من نمایش داده بشه. از طریق این کارت به رنگ مورد نظر خودم دسترسی پیدا میکنم. اوکی میکنم. این قسمت رنگ جدید اضافه میکنم، لوکیشنش رو 50 قرار میدم. مجددا روی این قسمت کلیک میکنم، اوکی میکنم. رنگ آخر خودم میدم، رنگ هم تغییر درش به این صورت اوکی میکنم. اینجا هم اوکی و اوکی. من لایه خودم رو قفل میکنم. تو مرحله بعدی بعد از شیپ ها کمک بگیرم. میام تو این قسمت رایت کلیک میکنم و رکتانگل رو انتخاب میکنم، روی صفحه کلیک میکنم تا پنجره کرییت رکتانگل برای من نمایش داده بشه. تو این قسمت عدد 180 رو وارد میکنم و تو این قسمت هم عدد 115 و اوکی میکنم. به این صورت رنگ شیپ خودم رو تغییر میدم. اوکی میکنم. میام تو این قسمت رایت کلیک میکنم و این گزینه رو انتخاب میکنم. تو این قسمت قرار میگیرم و رایت کلیک میکنم و این گزینه رو انتخاب میکنم تا شیپ من به این صورت تغییر شکل پیدا کنه. تو نقطه وسط اینجا تقریبا قرار میگیرم، یه رایت کلیک دیگه میکنم و گزینه رو انتخاب میکنم. قسمت وسط کلیک میکنم و به این صورت تغییر شکل در شیپ خودم ایجاد میکنم. اینجا هم باز به همین صورت از این شیپ خودم یک کپی دیگه تهیه میکنم با استفاده از کلیدهای ترکیبی کنترل و جی. رنگ شیپ رو تغییر میدم. این لایه رو به زیر کلیدهای ترکیبی کنترل و تی رو میزنم، رایت کلیک میکنم، گزینه رو کلیپ ورتیکال رو انتخاب میکنم. کلیپ اینتر رو میزنم تصویب بشه به این صورت. لایه رو انتخاب میکنم، رایت کلیک میکنم و گزینه کانورت تو اسمارت آبجکت رو انتخاب میکنم به این صورت. از این لایه خودم یک کپی دیگه مجددا تهیه میکنم با استفاده از کلیدهای ترکیب کنترل و جی. به این صورت اندازه
اوپاسیتیشو تغییر میدم. این لایه رو فعلا قفل میکنم. بلند مود اینو تغییر میدم به آورلی. یه لایه متن ایجاد میکنم. رنگش رو هم تغییر میدم به این صورت. یه لایه متن دیگه ایجاد میکنم. سه تا لایه رو انتخاب میکنم با استفاده چیزهای کنترل و یک مقدار اندازه‌شون رو کوچیک‌تر میکنم. فعلا خوبه تا در ادامه می‌بینم حالا به چه صورته. خب یه لایه متن دیگه ایجاد میکنم مجددا. این قسمت نام فامیلی خودم رو درج میکنم. توی این مرحله رنگ متن خودم رو تغییر میدم به این صورت. تو مرحله بعدی بعد از شیپا کمک بگیرم. کلید شیفت رو نگه میدارم و شیپ خودم رو ترسیم میکنم. رنگ شیپم رو تغییر میدم. یه لایه متن ایجاد میکنم. آدرس وبسایت رو وارد میکنم. تغییر میدم. این قسمت هم میخوام شماره موبایل و آدرس ایمیل خودم رو وارد بکنم. از شیپا کمک میگیرم. شیپ خودم رو بعد از اینکه انتخاب کردم توی صفحه کلیک میکنم تا پنجره توی کاستوم شیپ برام نمایش شده بشه.
تغییر میدم. فیلد آز رو پایین نگه می‌دارم و اسکرول رو مشت مقدار زوم میکنم. تغییر میدم. کلیدهای کنترل رو از صفر از روی صفحه کیبورد میگیرم.